درود بر همیهنان ارجمند، شاهین نژاد هستم. شادم که در هنگامی که پیش اومده در آدینه دیگر خدمت شما هستم با دوست ارجمند و هماندیش گرامی دکتر کیومرث کیانی. امروز جستاری رو برای شما داریم که ممکنه برای برخی از شما بسیار ساده و پیش و پا افتاده بیاد، ولی برای خیلی از همیهنان ظاهرا تبدیل به یک در حقیقت دشواری شده و یه مقدار آشفتگی فکری ایجاد کرده، و اون درباره واژه ایران و نام کشورمون که از کجا آمده، چه دیرینگی چه پیشینگی داره و در چه منابعی بهش اشاره شده. دلیل برگزیدن این جستار این بود که در شاید چند سال گذشته که شبکه‌های اجتماعی خیلی گسترده شدن، خیلی وقتا یه پیام، حتی پیام نادرست یا نیمه درست، خیلی با شتاب میچرخه، گسترده میشه و پیش از اینکه بشه جلوی پخش نادرستی رو گرفت، یعنی شما می‌بینید چند صد هزار نفر اون پیام رو خوندن. یکی از گفته‌ها این بود که، یا نوشته‌ها که پخش می‌شد، این بود که رضا شاه در هنگام پادشاهیشون نام کشور رو از پرشیا به ایران تغییر دادن و این مرتب این بر اون بر عنوان شد و دست به دست شد و برای برخی که خیلی خیلی مطالب رو به نظر من سطحی نگاه میکنن و هیچ وقت پشتوانه دانشی برای روایت یا نقل مطالب ندارن، هم به گونه ای شد که به صورت یک حقیقت در آمد. من پیش از اینکه وارد بحث فنیش بشیم، اینو یادآوری کنم که رضا شاه دستور داد وزارت خارجه ایران به وزارت خارجه های کشورهای دیگر نوشت که از فلان تاریخ تمام مکاتباتی که با دولت ایران میکنید باید با نام ایران باشه، نه پرشیا. در حقیقت ما همیشه به خودمون ایران میگفتیم، حالا در 40-50 دقیقه آینده به این خواهیم پرداخت. ما هیچ وقت خودمون رو پرشیا نمی نامیدیم، خودمون رو ایران می نامیدیم. دیگران به ویژه غربی ها، فرنگی ها ما رو پرشیا می نامیدن. ما از اونا خواستیم که ما رو به همان گونه که خودمون رو می شناسیم بنامند. ماننده این می مونه که فرض کنید که شما اسمتون منوچهره، بعد دوستان صداتون می کنن سام. یا موقعی شما تصمیم میگیرید که آقا من میخوام نام خودم دفاع کنم و نام خودم شناخته بشه، دوستان میگه آقا از این به بعد دیگه منو به همون نام خودم منوچهر صدا بزنید، منو سام صدا نزنید. شما نامتون عوض نکردید، شما به دیگران گفتید که با نام اصیل بشناسنتون. و این طبیعتاً به هیچ وجه چیزی علیه واژه زیبای پرشیا نیست، بلکه از نظر فنی اون چیزی که درست بوده چیزی بوده که رضا شاه و وزارت خارجه ایران در اون زمان از دیگران خواستن که در نامه ها بازتاب بدن. حالا میپردازیم به این که این جریان نام ایران چیست، از کجا آمده، چقدر قدمت داره، چه منابعی درش نام ایران اومده، برای اینکه این اواخر برخی از این جریانات قومگرا و تجزیه طلب هم که واقعا به گفته دکتر جواد طباطبایی ملغمه ای از بیسوادی و بیشعوری هستن، این رو علم کردن این برانور و میگوین که پس ایران یک به اصطلاح واژه جعلی است که بر این سرزمین نهاده شده و حالا که همچین چیزی موجودیتی اصلا جعلی است، پس ما تیکه تیکش کنیم بریم پی زندگیمون، که به هر حال ما حتی اینها رو در اندازه‌ای نمیدونیم که بخوامشون پاسخ بدیم، ولی این برنامه رو برای روشن شدن بیشتر همیهنانی که علاقه من به مباحث ایران شناسی هستن به اصطلاح خدمت شما ارائه میکنیم. کیومرث جان، پیشگفتار درازی داشتم، شرمندم و درود بر شما و خوش اومدی به برنامه خودت. درود بر شما شاهین گرامی، مهندس شاهین گرامی. درود میگم به همه همیهنان، هم زبانان و به ویژه همدلان گرامی. همین گونه که همیشه گفتم، همدلی از همزبانی بهتره. سخنانمو با یکی از فرازهای اشتاد یشت اوستا آغاز میکنم. ایرینم
خوارن و یزمیده فر ایران را می ستاییم. و ببینید شاهین جان، این چیزی که امروز ما داریم میشنویم از این سو از اون سو، یک پشتوانه‌ای داره و یک پیشزمینه‌ای داره. این پیشزمینه برمیگره به این که خب حالا چرا این غربی‌ها و یا یونانی‌ها ما رو ایران نگفت نخواندن. خب ببینید یونانی‌ها و رومی‌ها همواره این کارو کردن. حالا پیش از این که به ما اینو، مردم خوب ایران نمیدونن که پیش از این که اینها به ما بگن پرژن یا پارسی، اونم حالا میگم چرا میگفتن پارسی، به ما مادی میگفتن. یعنی همه هرودوت برای نمونه اما یه جا میگه، میگه که پیش از این که ما به اینا بگیم مادی، اینا نامشون ایرانی بوده و اینا همواره این کار کردن که میان یکی از، البته اینم بگم در گذشته این سه تا تیره تیرهای نژادی نبودن. برای نمونه پارسی ها نژادشون با مادها هیچ جدایی نداشت، جدایی ژنتیکی دی ان ای هیچ گونه جدایی نداشت، بلکه اینا روش های زندگی بودی که بر می گذیدن. برای نمونه مادها مغانه زندگی می کرد. به بسیاری از مغانه ایران و از جمله اشو زرتوش اسپنتومان از ناحیه ماد اومدن بیرون. کلن مادها همون تیره مغانه ایرانی بودن. خارسا این سرزده داره می کنه این چیز، من امیدوارم اونجا نیاد، کامپیوترم گاه به گاهی صدا می کنه. پارسا، ببینید واژه پارسایی و پرهیزگاری رو پیشه می کردن و همینطور که زنوفن یا گزنوفن میگه ما این پارسی رو، پارسایی رو می بینیم در پارسیان. برای این نمونه اینا شراب نمی نوشیدن، گویی که کوروش بزرگ در این به نزد آستیاک پدر بزرگ که میره همین جوری شگفت زده میمونه، میگه که این که میگه پدر بزرگ شراب نوشید کارهایی کرد که پسندیده یک پادشاه نبود. و پارتی ها که اینا پهلوانان ایرانی بودن، پهلوانی میکردن و مثلا واژه پهلوی هم از اونجا میاد، از پارتی ها میاد و اینا روش های زندگی بوده. پس اینجا من از همینجا میخوام بگم اینایی که میان میگن که اینا سه تا نژاد بودن، نه، سه تا روش زندگی برگزیده بودن. خب یونانی ها و رومی ها گاه به گاهی میومدن به ما میگفتن ماد، که میدز میگفتن به ما، الان در انگلیسی هم هست. برخی انگام میومدن چیکار میکردن؟ پارس میگفتن، که آخرین باری که به ما گفتن همین پارس بوده که فرض بگیرید این پرسیس، این پرسئوس در یونان هم چیز داره، این ریشه همون از ریشه پارسی میاد. من کیومرس جان، تا موقعی که میخوایی مثل این که کامپیوتر رو تنظیم بکنی که این اینکامینگ نوتیفیکیشن رو نیاد، من یک مطلب خدمت همیانان بگم در همین پیوند. ببینید در جهان همیشه دیگران وقتی درباره یک کشوری میخواستن سخن بگن، معمولا به یه منطقه از اون کشور اشاره میکردن و معمولا اون منطقه نزدیکترین سرزمین به کشور خودشون بوده. برای نمونه ما امروز به کشوری که انگلیسی‌هاش میگن گریس چی میگیم؟ میگیم یونان. بله، ولی خود یونانی ها که به خودشون یونان نمیگفتن. یونانی ها هلنی میدونستن خودشونو، منطقه یونان رو بهش هلاس میگفتن. ما در جایی که به اصطلاح تقاطع اروپا و آسیا رو بهش هلاس پوینت میگفتن، نقطه هلاس، نقطه یونانی. یونان در حقیقت از واژه یونیه اومده که خودش یک بخش کوچکی است از این جهان به اصطلاح یونانی یا جهان هلنی، و
بنابراین دقیقاً کاری که یونانیا با ما می‌کردن ما هم با اونا می‌کردیم، یعنی نام یک بخش کوچکی از اون جهان رو به همه اون جهان اطلاق می‌کردیم. یونانیا هم همچنین که کیومرثیان گفت اومدن و نام پارس رو که در هنگامی که یونانی‌ها به هر حال با ایرانیا پیوند و ارتباطات نزدیک پیدا کردن منطقه بوده که هخامنشیان از اونجا برآمدن و به هر حال به نوعی خانواده شاهی اونجاست، پایتخت اونجاست و به هر حال پارس یا استان فارس کنونی و انشان که میشود حدود کوکیلویه و اینا و تا حد خوزستان تقریبا نزدیکترین بخش به یونانه، نزدیکترین بخش از ایران بزرگ به یونانه نسبت مثلا فرض کنید به سیستان یا خراسان یا طبرستان یا آذربایجان. بنابراین این روال یا روال غیر عادی نیست. حالا کیومرس در ادامه بحث پی میگیره، من الان یاد واژه آلمان افتادم. ما به کشور جرمنی میگیم آلمان، ولی خودشون که نمیگن آلمان، خودشون به خودشون دوچلند میگن، سرزمین دوچا، چون بخشی از آلمان که به فرانسه نزدیکه به نام منطقه آلمان معروفه، فرانسوی ها بودن به همین بخش نزدیک که نامش آلمان بود، فرانسوی ها بهش بودن آلمان، به کل اون کشور یعنی جرمنی یا دوچلند دادن و ما هم از فرانسوی ها یاد گرفتیم این کشور رو آلمان نامیدیم. امروز اگه شما به یک آلمانی بگید نام کشور شما آلمانه خندش میگیره، میگه نه نام کشور من همیشه دوچلند بوده و هست. بنابراین این چیزیست که تقریبا میشود گفت که در جهان عمومیت داشته. برای همین است که خیلی از کشورها، خیلی از ملت‌ها خودشون رو به گونه دیگر می‌شناسن تا دیگران. شما امروز می‌خواید در مورد یه نفر که در ایروان زندگی می‌کنه، ایروان ارمنستان صحبت کنیم، میگه که اینها ارمنی هستن. اون می‌فهمه و میگه مثلا خب بله ما ارمنی هستیم، ولی اونا به خودشون نمیگن ارمن، میگن های. این چیزی بسیار معمول در جهان که فقط محدود به نام ایران و پرشیاد هم در کشور ما نبوده. بفهمین که مرشان پی بگید. خواهش میکنم. اما نکته بسیار نگرستنی و جالب اینه که در خود همون یونان شما به واژه آریا و آریه مثلا برای نمونه یکی از نامهای فیلسوفا آریان بوده و نامهایی مانند آریامنس که همه آریامنش خودمونه، آریاپتس، آریانتاس، اینا نامهایی که خود یونانی ها که البته اینم بگم که از قفقاز رفته بوده به اونجا میذاشتن رو بچه هاشون. ما چندین و چند تا از این نام ها داشتیم. اما خواستم بگم که چگونه رومیا و یونانیا نام جداگونه ای داشتن برای ایرانیا و اینو من از اینجا خواستم آغاز بکنم که این اصلا این واژه پرژا یک چیزی نبوده که اینها همواره یونانیا این واژه رو به کار می‌بردن. در یک دوره‌ای به ما مادها می‌گفتن، یعنی یک قوم و یک گروه کوچکتر ایرانی رو نامشو میکنن همه کشور. حالا البته بستگی داشته چه فرستادی از کجا میرفته اونجا این نام چی میشده، یه حالت همگانی میشده، یه نام عمومیت میدادن. اما ما بازگردیم ببینیم که این نام از کجا آمده. ما اگه بازگردیم به اوستا که سرچشمه فرهنگ ایران اوستا، بجز اوستا هم نباید ما به چیز دیگه نگاه بکنیم، به واژه ایران و اچا برمیخوریم که همون واژه ایران ویچ که البته ایران ویچ من همواره گفتم ایران ویچ و ایران شهر یکی هستن. برای اینکه امروز هم شما در انگلستان نگاه بکنیم مثلا گرینیچ یا همون گرین ویچ، یعنی شهر یا بندر سبز، و بعد نگاه میکنید میبینید که هرفورشایر یعنی شهر هرفورد، و نگاه میکنید میبینید که همواره در زبان انگلیسی که زبان در از سگستانی انگلو سگستانی هستش، هنوز این هست، هنوز این دستور هست. اما
این ایران و ایجان نگاه میکنید ببینید که هم در بندیداد اومده، بعد هم در جای جای دیگه اوستا اومده، و شما نگاه میکنید میبینید که تو خود حتی بندهش اومده پسترها. و اما یک واژگان دیگه هم هستش که در خود اوستا اشاره رو راست میکنه و یکسره میکنه به واژه ایران، ایرمنه. ایرمنه که شما نگاه میکنید ببینید که از ایزدان بسیار مهم بوده، و برخی انگام شما نگاه میکنید میبینید که این واژه با واژه های دیگه اومده، مثلا برای همون جایی که گفتم اریانم خوارنم یا خوارنو، خوارنو میشه همون فر یا همون خره یا فره. بله. و بعد یه نکته دیگه، حالا ما چون جشن تیرگان بود و گذشت، ولی البته نگذشته، میتونه هنوز هم جشن بگیم چون تا 10 روز به درازا میکشه. اما یه نکته دیگه، این کاربرد واژه ارشه است. ارشه یا همون آرشه. بخش نخست ارش همون واژه آریاست، یا همون اشاره به ایران میکنه. که حالا من اینجا بگم که بجز آب بازی و بجز اینکه آرش رو بزرگ میداریم و بجز اینکه سرزمین ایران رو بزرگ میداریم، این روز نویسندگان ابوریحان بیرونی گفته. و حالا یک کسی شاید بیاد بگه که چرا روز نویسندگان، من بهتون میگم، به خاطر اینکه این نوشته های ایرانی و این فرهیختگان ایرانی هستن که سرزمین ایران رو مانند تیر آرش کمانگیر گسترش میدن، و این گسترش فرهنگ ایران در جهانی که تا خود چین و ژاپن رو نمیدونم از این سو رفته، از اون سو هم تا خود مصر رفته، میدونید این زیبایی فرهنگ ایرانی هستش. و شما پسرها نگاه میکنیم ببینید در گشت ها به چه زیبایی نام چیز اومده، در خود همین اردیبهشت هم ایرمنه اژدها نژادها دیوها رو از خودش میرونه، و در جاهای دیگه توی اوستا شما نگاه در هرمزدیش برای نمونه بند 21 درود میفرسته به فر کیانی و درود میفرسته به ایران ویچ، به ایران ویچ درود میفرسته. در آبانیش بند 104 باز دوباره میگه که او را بستود، داره زرتشت پاک در ایران ویچ چون داره میپرسه نخستین بار در کجا چیز رو اورامزدا رو ستوده، در ایران ویچ ستوده. و این رو هم بگم در شاهنامه برای نمونه، خب از همه جا آشکارتره، از همه جا آشکارتره، اما یک نکته جالب اینجاست که فردوسی اینو یه جورایی طبقه بندی کرده برای من، برای ما کیومرس، هوشنگ و تمورس. زمان کیومرس، هوشنگ و تمورس نامی از ایران نیست، بیشتر چون اینا شاهای جهانی بودن. مثلا برای نمونه میگه، من گمون میکنم از دهان هوشنگه که میگه که بر هفت کشور منم پادشاه جهاندار پیروز و فرمان روا، گمون میکنم از دهان هوشنگ باشه. و ناگهان در زمان جمشیده که ما میبینیم با این واژه ایران ما آشنا میشیم، در کجا؟ در شاهنامه. و شما نگاه میکنید میبینید که چو ایران نباشد تن من مبا، این به نامترین چکامه فردوسی و به نامترین چکامه‌ای که یک ایرانی رو به شور میاره، چو ایران نباشد تن من مبا. اما آیا همیانون شاید ندونن که تنها فردوسی نبوده که نام ایران رو بوده، شاید یکی بیاد بگه آخه یک کسی الان این یک مود تازه است، میان میگن که
رضا شاه اینو درست کرده. رضا شاه این رو هیتلر بهش یاد داده بوده. گموم حالا ما بینگاریم انگاری که حالا ما بینگاریم که چی هیتلر اومده به رضا شاه یاد داده که این اصلا درست نیست. اما آیا در زمان فردوسی هم هیتلر بوده؟ شاید هیتلر اومده فردوسی اینو یاد داده که اینو بگه. خب شاعرهای دیگه چی؟ رودکی؟ ببخشید یه لحظه متوقف میکنم. برای اینکه اون توالی زمانی رو از نظر تاریخی حفظ کنیم، پیش از اینکه اشاره کنید به دیگر بزرگان ادبیات که احتمالاً به ایران پرداختن و از ایران گفتن در صده‌های خیلی پیش، ما یه نگاهی هم بکنیم به دوره ساسانیان، چون کتیبه ها و سنگ نوشته هایی که باقی مونده خیلی در این زمینه آشکاره. ببینید همین الان واژه ایران ار به معنای پاک، بی آلایش، شریف، نجیب و البته آزاده، آدم هایی که غلام و بنده نیستن و آزاده هستن، واژه ایست که همچنان که کیومرث اشاره کرد به خیلی جاها رفته. شما واژه ایرلند رو دارید، سرزمین ایرها، سرزمین آزادگان، سرزمین آریایی ها. این به خاطر مهاجرتی بوده که احتمال زیاد بخشی از سرمتی ها یا سکاها انجام دادن و به شمال اروپا هم رفتن. واژه ایر این معنا رو داره و بنابراین برای همین شما مثلا در شاهنامه میبینید فردوسی میگه ز مادر همه مرگ را زاده ایم، اریدون ز مادر همه مرگ را زاده ایم، همه بنده ایم ارچه آزاده ایم. گرچه ما ایرانی هستیم و بنابر تعریف و نام آزاده هستیم، چون ایرانی به معنای آزاده است، ولی چون وقتی زاده میشیم مرگ هم با ما زاده میشه و همراه ما میاد تا ما رو به کام خودش فرو ببره، به نوعی بنده ایم، بنده مرگ، بنده سرنوشت. این نشون میده این واژه بار معنایی داره. حالا ما کیومرث اشاره کرد به مواردی که نام آریا یا اریانا در واژه اریانا در اوستا اومده. ما به طور مشخص این واژه رو در کتیبه داریوش داریم وقتی داره خودشو معرفی میکنه که من آریایی هستم، من پارسی هستم، من پاسارگادی هستم و به همین ترتیب تبار و قومیتش هم میگه، خانواده و دودمانش هم میگه. ولی نخستین چیزی که ما به صورت رسمی داریم روی سکه آمده، سکه اردشیر بابکان 1800 سال پیش که در حقیقت بنیانگذار ایران شهر به معنای یک واحد سیاسی مشخصه، بله اونجا اردشیر خودش رو شاهنشاه ایران میدونه. بله در پهلوی هم کیومرث با در حقیقت اگه بخوام درست تلفظ کنیم ایران با ایران میشه نه با آی ایران، شاهنشاه ایران میدونه. و جالب تر این است که شاپور یکم فرزند اردشیر، یکی از بزرگترین شاهان همه تاریخ که سه تا امپراتور روم رو شکست داد و خودش نمادی از سرفرازی و آزادگی و خردگرایی و منطق و دادگری است، شاپور یکم در روی سکه‌اش داره خودش معرفی میکنه شاهنشاه ایران و ان ایران. بله آفرین. یعنی چون در گستره این ایران شهر بخشی از مردمی که زندگی میکردن آریایی نبودن، مردم سامی تباری بودن یا حتی در گستره شرقی ممکن بود که زردپوستی باشن که اینها شهروند ایران شهر به شمار میامدن، حق شهروندی داشتن، ولی از نظر تباری اینها آریایی نبودن. برای میگه من شاهنشاه آریایی ها، ایرانی ها و ان ایرانی ها هستم، فرق نمی کنه، اونا هم اتباع منن و من شاه اونام هستم. و اونجاست که نخستین بار ما واژه ایران شهر رو میبینیم که از همون اریانا خشترا اومده، به اصطلاح کشور ایران، دولت ایران، حکومت ایران و شاهنشاهی ایران، همه این بارهای معنا رو ما تو خشترا داریم. در حال این بار فقط به این سنگ نوشته های ساسانی هم بسنده نمی کنه، چون پس از اون رو سکه ها ما داریم از زمان طبعا نرسه تا همینجور تا میاد. مثلا ما در مورد قباد میخونیم تو متون پهلوی که میگه قباد ایران را آرام کرد، بله ایران رو با آرامش رساند، کاملا اونجا واژه ایران استفاده میشه. افسون برای که جالبه که مرسان بر روی
کعبه زرتشت سنگ نوشته، کعبه زرتشت که بازمانده از شاپور یکمه. بله. اونجا اینم خیلی برای همیانم میتونه جالب باشه. بله. من چون دیده این پرسش رو زیاد میکردم، یک کتیبه یا سنگ نوشته سه زبانه است. حالا من بجا کتیبه میگم سنگ نوشته، چون کتیبه عربی سنگ نوشته پارسی است. این سنگ نوشته به سه زبان پهلوی ساسانی یا همون پارسیک، پهلوی اشکانی یا به اصطلاح پهلوانیک و یونانی نوشته شده. در جایی که داره خودشو معرفی میکنه و بعد سرزمین ها رو میگه، تو نسخه پهلوی ساسانی یا همون پارسیک میگه که ایرانشهر. بله. و در نسخه پهلوی اشکانی یا همون پهلوانیک معرفی میکنه آریانشهر. بله. این واژه ایران و آریا که خیلی از مردم میکوشن بین اینا فرقهای عجیب و غریب بذارن. مثلا میگوین خب ایران کشور ماست، ولی آریا یه ترم نژادی است که در جنگ نمیدونم در قرن 20 ازش سوء استفاده شد. اینا اونا یه مطلب سیاسی است. بله. اصل تو بحث فنی ایران و آریا دو تا تلفظ یک واژه هستن در پهلوی ساسانی و پهلوی اشکانی. تمام متونی که رو پهلوی اشکانی هستن از آریان شهر یاد میکنه. بله. اونایی که روی پهلوی ساسانی هستن از ایران شهر میگه. ما تو متون مانوی هم داریم اشاره به این آریان شهر و بعد به همین ترتیب ادامه پیدا میکنه این جریان. بله. از این رو خیلی مهم بود که ماشون که همیهنان بدونن که اولا ایران و آریا یکیست، گرچه الان آریا ممکنه خیلی به حالت کلیتری گفته بشه و ایران به یک کشور یا نیشن استیت اطلاق میشه، ولی از بود فنی و تاریخیش اینا یک مفهوم در دو تا گویش یک زبانه، چون پهلوی پهلوی است، فقط در بخش جنوب غربی کشور نسخه یعنی مثلا گویش ساسانی چیرگی داشته و در شمال شرق و خراسان گویش به اصطلاح پهلوانی یا پارتیش. بله. یا اشکانیش به اصطلاح. بله 100%. نکته بسیار جالبی رو شما گفتین و این واژه ایران هنوز اسکاتلندیا و ایرلندیا به ما نمیگن ایران، هنوز اینا به ما میگن ایران و واژه درستش رو میگن. و درباره ایرلند همونطور که فهمودید به چم پاک و آزاده است، اما یک پافشاری که انگلستان داشت میخواست بگه نه این ایر به چم همون آریانیست، این بود که بیان بگن که این به چم اون چراگاه هاست، چراگاهه. و شما تو مریش چی میستایه؟ اون چراگاه های فراخ رو میستایه و ایر همواره با چراگاه اینا چی بودن؟ پیوند داشتن، پیوند یکسره داشتن. درست. و سپس نامهای حالا اینو که گفتی درباره اینکه خب نرسی اون سنگ نوشته سه زبانش خودش اومده گفته ار و به واژه ار اشاره کرده، سنگ نوشته سه زبانه خود شاپور یکم رو فرمودید که باز اونجا هم اشاره شده و به ان ایرانیان هم اشاره شده. یه چیز دیگه که من میخواستم بگم این واژه هاران، هاران در لهجه های دیگه و گویش های دور و بر ما همون ایران بود و برای نمونه در سنگ نوشته اون روایت ایلامیش شما نگاه میکنید ببینید که اون داریوش بزرگ داریوش ها میفرمایند که اورمزدا ناب هارانم، که میگه که اورمزدا خدای آریانیان است. و حالا اینجا اونم میدونه که به روشنی داره میگه که خدای آریایان رو میپرسته، نه اینکه مثلا بیاد مردوک رو بپرسته یا اینو بپرسته یا اونو بپرسته. ما اینجا میتونیم بفهمیم که اینا همه زرتشتی بودن. اما همین نام هاران شما در خود تمدن و شهریگری هاران میبینید که هوران هم بهش میگن. همین واژه هور عربی که به اون جمع اون چی میگن هور بهشتی میگن، که بسیار اینا خب چون ما بسیار سفید رو بودیم خب اون به این اشاره کردن. و بعد واژه حر عربی که به جمع آزاده است،
باز این اشاره به ایرانی ها. شما اون داستان کذایی حسین رو میبینید که خب یکی از ایرانی ها اونجا بوده برای اینکه اختلاف بندازه میان شیعه و سنی که بسرها بتونن اینا انگامی که عرب ها ناتوان و سست میشن ضربه زن. میبینید میگه که حسین اینو میگه، میگه که دست کم اگر ایمان ندارید مانند خور آزاده باشید، چون واژه خور همون عربی شده ار بوده و اینجا ما میفهمیم که ار به چم آزاده، اما آزاده در چی؟ آزاده در اندیشه، که بسترها واژه لیبره از همون میاد که در واقع همین لیبرتی در انگلیسی از همون میاد که این آزادگی یک برتری بوده و آزادگی اندیشه بوده که واژه پسرها کتاب و اینا هم از همون میاد که دانایی و اینا، چون ایرانی میدونسته برای همین اندیشش آزاد بوده، آزاد از این قل و زنجیرها بوده و این برتری نژادی ما بوده، نه اینکه حالا بیایم بگیم که اون دی ان ای و یا اون ژنتیک که حالا اینا میخوان چیکار بکنن این دوتا رو به هم بپیوندونن. خیلی جالبه کیومرث جان، این ما در بندهش که یکی از متونی است که در صدهای نخست هجری برای آخرین بار بازنویسی شد، گرچه در اون مایش برمیگرده به دوران ساسانیان، بله، در بندهش ما واژه یعنی صفت ارانگ رو میبینیم، ارانگ که اران با گه که صفت نسبی می ساخته، می دونید در پهلوی با گه شما صفت نسبی می ساخته، مثل الان که میگی تهران تهرانی، بله، یا خراسان خراسانی با یه، اونجا با یه بوده ولی با گه معمول تر بوده. واژه ارانگ و ما به عنوان ایرانی داریم، مرتبی واژه داره میاد ارانگ یعنی ایرانی، بله. بله. مسئله اران چیزی نبوده که فقط محدود باشه به کتیبه های شاه یا سکه های شاه. ما خیلی جالبه که دست کم دو نفر ایرانی میشناسیم که مسیحی بودن و اینها خارج از ایران کنونی مردن و از اینها یادگاری باقی مونده، جایی که به اصطلاح از میان رفته بودن. سنگ قبری که روی یکی از اینها بلی یکی اندو نوشته شده بوده این بوده که من فرخ هستم از فلان روستا، از فلان شهر، از ایران شهر، یعنی داره میگه از کدوم روستا، از کدوم شهرستان اومدم، از ایران شهر. چرا؟ برای اینکه داره در غربت میمیره، بله. یعنی یک ایرانی معمولی به نام فرخنامی که داره در غربت میمیره اونجا داره خودش و هویتش رو اینگونه معرفی میکنه و مطلب خیلی مفصل‌تر از این است که کسی بخواد با رندی و با مغلطه یه دفعه اینو تبدیلش کنه، مثلا فرض کنید به یک پدیده قرن بیستومی یا حالا مثلا اندکی این بر اون بر. کیومرثم پیش از این که یه مقدارم اشاره کنی به حضور ایران در ادبیات و تو اشعار شاعران و اینا، چون من روی تاریخ ساسانی خیلی وقت میگذرونم برای خیلی جالبه، ما جایگاه ها مشاغلی که داریم اینا خیلی جالبه که پیشبند ایران دارن، مثلا فرمانده کل ارتش ایران سپهبوده، بله، فرمانده دستگاه آمار کشور ایران آمارگره، بله، بعد رئیس دستگاه بروکراسی و دیوان سالاری کشور ایران دبیر بوده، بله. بنابراین این یه در حقیقت داره نشون میده جایگاه افراد و توی این گستره که ما به نام ایران میشناسیم، بله. حالا کیومرث جان به نظر میاد این خودآگاهی بر ایرانی بودن پس از اسلام هم خب طبیعتاً یه شبه که محو نشده، جای جای باقی مونده، حالا چه در نوشته های آدم هایی مثل بلعمی و بیهقی و عرض کنم خبتون گردیزی و سعالبی و این گونه افراد، به قول خودت ما از فردوسی و شاهنامه که صدها بار واژه ایران و ده ها بار واژه شهر ایران یا همون ایران شهر اومده، چون میدونی تو ادبیات در بحر متقارب مضاف و مضاف الیه شکسته میشه گاهی وقتا بهش میگن اضافه مغلوب، برای اینکه رو شعر سوار شه، شما تو شعر نمیتونی بگی ایران شهر،
در شاهنامه، ولی شهر ایران خیلی میگی. حالا افسون بر اونها کیومرثیان کجای ادبیات ایران باز نام ایران اومده ببیشه تو اشعار، برای کسانی که فکر میکنن که این واژه غیب شده بوده یه دفعه دوباره دوره پهلوی ها پیدا شد. ببینید رودکی که یکی از کهن‌ترین چکام سراهای پس از شکست ایران در برابر اسلام بوده، اومده یه شعر گفته در میدونید ستایش شاه سامانی. بعد خطاب به ابو جعفر احمد ابن محمد سامانی اینو میگه، میگه خسرو بر تخت پیشگاه نشسته، شاه ملوک جهان امیر خراسان، شادی بوجعفر احمد ابن محمد آن مه آزادگان و مفخر ایران. اینجا یعنی هم به بزرگی آزادزادگی و آزادگی این داره اشاره میکنه، هم به واژه ایران در یک جا با هم، که بسیار اینا میدونستن این پیوند رو. بله. و جالب اینجاست که منوچهری دامغانی که چکام سرای غزنوی بوده، اون سلطان محمود غزنوی بوده، اون میاد چون یک هماوردی میان محمود غزنوی و شاه سامانی بوده، همواره بوده، اون میاد چه شعر رو میگه، این چکام رو میگه، میگه ای سپاهت را سپاهان، رایتت را ری مکان، ای زیران تا به توران، بندگانت را بسا. این حتما این چیزای بسیار جالبه در ایران های سیاسی اومدن اینا رو به اینا هم یاد دادن. باز دوباره منوچهری دامغانی اینو میگه، میگه زود شود چون بهش گیتی ویران، بگذرد این روزگار، بگذرد این روزگار سختی ز ایران. چون یه چون بروی اون دوره ها هم حملات ترکان و بله در پوستان بله. و یا نگاه میکنیم میگه، میگه حالا این تو چیز بوده، این منوچهری بوده. منوچهری شعرهای بسیار زیادی داره در این زمینه، اما یک کسی که اصلا هیچکی نگرورزی نمیکنه سعدی خودمونه، سعدی شیرازی. اون باورتون نمیشه سعدی اینو گفته، میگه بگفت ای خداوند ایران و توران، که چشم بد از روزگار تو دور، من آنم که اسبان شه پرورم، به خدمت بدین مرغزار اندرم. و باز دوباره سعدی میفرمایم، میگه که تو کافتاب زمینی به هیچ سایه مرو، مگر به سایه دستور و مفخر ایران. و شما نگاه میکنید، یا برای نمونه من حالا یه یادی هم بکنم از آستان مغان، یه شعر، یه چکامه بسیار زیبایی از گنجوی، نظامی گنجوی اینا انتشار داده بودن، و اونم اینه: همه عالم تن است و ایران دل، نیست گوگنده زین قیاس خجل. خب این از جالب اینجاست، نظامی گنجوی چون ایشون آذری بوده و در گنجه زندگی میکرده، حالا چرا ایرانی میگه گنجه کجاست، گنجه رو ما 180 سال پیش از دست دادیم در اون جنگ های کذایی که کردیم و اما چون ایشون آذری بوده، جان میخوام بگم بیشترین اشاره ها رو نظامی گنجوی به ایران کرده و ایران زمین. درست. در هفت پیکر در شرفنامش اینجا میخونه، میگه که لیکن ایرانیان به زور و به شرم، نرم کردندم از نوازش گرم، شد آراسته ملک ایران بدو، قوی گشت پشت دلیران بدو. بعد میگه به خود نامدم سوی ایران زروم، خدایم فرستاد از آن مرز و بوم، نه بر جنگ از ایران زمین آمدیم، به مهمان خاقان چین آمدیم. و و و اصلا من اینقدر این ایشون اینقدر در مورد ایران گفته نظامی گنجوی که من دیگه زمان ندم نیستش بگه همه این چیزا رو، ولی
محمد بخش آشوب که برای نادرشاه بزرگ گفته، نادرشاه رو وقتی که ایشون رو اومده نام ببره و لقبش رو بگه گفته شاهنشاه ایران. من میگه چون نادر شاهنشاه ایران زمین، به اقبالش ادبار آمد یقین. و و و و این بدون، یعنی من از یه سری از شاعران رو دیگه نام نمیبرم که شما لاهیجی هست، نمیدونم اون شاعرای قدیمی تر مثلا پیش از اسعد فخرالدین اسعد گرگانی هست و و و و اصلا اینا یه کسی نبود که نام ایرانو اشتباه و نادرست بگه. همه میدونن ایران چیه و همه ایران در برابر توران نگه میداشتن میذاشتن و همه جا همه چکام سرا همه بزرگان ایران پس از اسلام، پس از اسلام، ما اینا رو داریم پس از اسلام میگیم، پیش از اسلام که خب ما خودمون الان گفتیم شاهای ساسانی همه جا گفتن ایران، ایران شهر، همه جا گفتن. مثلا این چیزی بوده که همه نوشته‌های پهلوی توش واژه ایران شهر هست، همش هست. اما ما پس از اسلام حتی واژه ایران نه تنها رخ بر نبست، بلکه در جای جای نوشته های نویسنده بزرگ ایران هست. و این کسی که بیان بگن که این یه واژه‌ای بوده که همونطور که شما فرمودین، ببینید در زمان رضا شاه بزرگ، اصلا در پیش از رضا شاه بزرگ، این خیلی عجیب، من اینو بستم هنوزم این نمیدونم چجوری این چیز میشه، این کار این کامپیوترم آشکار نیست. بروی در پیش از اینکه رضا شاه بزرگ بر روی کار بیان، انجمنهای بزرگ ملی گرایانه کار خودشون رو آغاز کردن. ببین من یه چیزی بگم، کوروش بزرگ از دل بزرگان ایرانی اومد بیرون، اشو زرتشت بزرگ از دل مغان ایرانی اومد بیرون. یعنی چی؟ یعنی که ما بزرگ بودیم اما اشو زرتشت از همه اینا بالاتر بود. کوروش بزرگ در میان شاهزادگانی زندگی میکرد که اونا بزرگ بودن، اونا بزرگ مرد بودن، مغمردان زمان خودشون بودن، اما کوروش بزرگ یک سرگردم بالاتر از اینا بود. رضا شاه بزرگ سوشیانت زمان ماست در میان کسایی داشت زندگی میکرد که اونا همه ایران رو دوست داشتن و انجمنهای ایران بزرگ رو ساخته بودن، انجمنهای ایرانگرایی رو ساخته بودن و کاری با هیتلر نداشت، کاری با حزب ناسیونال سوسیالیست آلمان نداشت و ما کارهای خودمون رو میکردیم. بریم ملکو این خواننده ایران ملکل کامران ملوک وزیری، ببخشید من پاک یادم نمیاد، ایشون یک، حالا شاید مردم ندونن اما ایشون یک ترانه خونده در ستایش کوروش بزرگ و این ترانه هست، شما میتونید برید الان تو یوتیوب نگاهش بکنید. ایشون اصلا پیشتر از این ماجرای رضا شاه و حالا ملی گرایی از اون گونه بسیار آهنینش بوده، اینا پیشترها واژه ایران رو به کار بردن در جای جای نوشته هاشون. و موج ایرانگرایی کیومرثیان که خیلی پیش از رضا شاه آغاز شده بود از آخوندزاده و بله متون میرزا آقاخان کرمانی و بعد در اروپا کاظم‌زاده ایران شهر، اینا بانیان حرکت نو ایرانگرایی بودن. رضا شاه هم که خودش بعدها گفت من اومدم به آرمانهای شما این رفتگان اینا که زودتر آمدن جامعه عمل پوشوند. اشاره کردیم همین الان به متون سنگ نوشته، اشاره کردیم به متون پهلوی مثل کارنامه اردشیر بابکان، مثل شهرستان‌های ایران شهر، اینا دفاتری است، کتاب‌هایی است که از دوره ساسانیان بر جای مونده
و نام ایران نه تنها در داخل کتاب هست بلکه حتی رو عنوان کتاب هست. اونجا مرتب شما دارید میبینید که یک موجودیتی به نام ایران دقیقا به همان مفهوم فرهنگی و سیاسی و هویتی در موردش همه آگاهی دارن و دارن در موردش سخن میگن. ما حتی تو دوره به اصطلاح اسلامی از اشعاری که اشاره کرد کیومرثیان مانند جامی و سعدی و نظامی گنجوی و فرخی سیستانی و منوچهری دامغانی بگیرید تا تاریخ سیستان، تا کتاب حمدالله مصطفی، تا کتاب حمزه اصفهانی و دیگران، شما دارید تو اون صده‌ها، صده‌های میانی هجری هم این مفهوم رو بارها و بارها می‌بینید. و جالب اینه که در بود سیاسیش دوباره در آغاز صفویه این شاه اسماعیلی که خودشو شاهنشاه ایران معرفی میکنه و جالبه که در حقیقت نه ایران، چون ایران در ادامه هم داشته میامده، دست کم اگر کشور یک تیکه نبوده، یه پارچه نبوده پس از فرو ریختن حکومت‌های ایرانی و آمدن زرتشتای ترک آسیای میانه به ایران تا آغاز صفویه، دست کم این مفهوم در میان مردم و ادیبان و نویسندگان، یعنی مفهوم ایران باقی مونده بوده. دوباره شاه اسماعیل رو برمیگردونه به عنوان یک یکان سیاسی بزرگ تو جهان زندش میکنه. و جالب اینه که حالا موضوع دیگری، شاید میتونه بحث دیگری باشه، که واژه شاه هم به ادبیات سیاسی ما برمیگرده، چون ما با سقوط ساسانیان شاهنشاهی از ایران رخ برمیبنده و شوربختانه خلافت اسلامی میاد و خلافت اسلامی در ادامه وقتی با پدیده‌ای به نام خان و خانبازی ترکی روبرو میشه، این مهاجرینی که از آسیای میانه میامدن و دست دست مسلمان میشدن و میشدن نیروی ضربت یا نیروی جنگنده دستگاه خلافت اسلامی در ایران، به مرور از خلافت اسلامی و این خان و خانبازی ترکی مغولی یک برایاف یا مفهوم ایجاد میشه به نام سلطنت که در ایران هیچ ریشه ای نداشته. بله. مفهوم کاملا شوربختانه تاریک و بسیار بسیار سرکوبگر و عقب مانده که کاملا آبشخور توی زندگی ایلات عشایری صحرانشینان داشته، که حالا رنگ و بوی اسلامی هم گرفته و نخستین کسی که خودشو سلطان مینامه سلطان محمود غزنوی است، که نخستین کسی است که از یه دودمان غیر ایرانی پس از اسلام بر ایران حکم فرمایی میکنه و اتفاقا همون است که مشروعیت خودش از خلیفه عباسی میگیره، از اون اجازه میگیره و 14 بار به هندوستان میتازه برای اینکه اسلام رو، اسلام عزیز رو به هندوستان ببره و بتکده‌ها رو بشکنه. و جالب اینه که کیومرث جان از اون هنگام دیگه نام سلطان میمونه، سلطان محمود، سلطان مسعود، بعد دوره سلجوقیان سلطان سنجر و همینجور بیاین تا خوارزمشاهیان سلطان محمد خوارزمشاه و عرض کنم خدمتون تا دیگه واژه شاه رو شما نمیبینید تا آغاز صفویه، در حالی که پیش از این سلطان محمود یعنی آغاز غزنویان ما واژه سلطان رو نداریم، ولی چون ساسانیان افتادن کسی واژه شاه هم بر نمیگزینه. ما ایرانیان معمولا یا با امیر خطاب میشن یا با اسم کوچیک، مثلا میگن یعقوب لیث، بله، خاویج زیاری، بله دیگه، مثلا صحبت از نمیدونم ماکان، مثلا این گونه نام ها میاد، یا حد اکثر مثلا سامانیان میگن امیر اسماعیل سامانی، و واژه سلطان رو شما نمیبینید تا موقعی که این مفهوم غیر ایرانی در حقیقت اینجا پا میگیره. حالا اون یه بحث دیگریست بهش خواهیم پرداخت. بکنم بوده 45 دقیقه در خدمت همیانان بودیم. کیومرثیان خیلی سپاسگزارم. اگر که توی این جستار مطلبی میخواد بیافزایی در یه دقیقه خواهش میکنم سخن بگو، بعد من میخوام یکی دو دقیقه هم درباره برنامه هامون با همیانان یک گفتگوی کوتاهی داشته باشم. صد درصد. من در پایان فقط میخواستم بگم که در خود وداهای هندوها نام ایران اومده به گونه آریا ورتا، اما یک چیزی من برخوردم، هیوتسنگ جهانگرد چینی قرن صده هفتم اینو برگشته و گفته بود که بهترین نامی که باید داده بشه به هند آریا دشا،
آریادشاه همون ایران شاه در موقع من خواستم بگم. و جالب اینجاست که امروز زرتشتیان هند که ایرانیان هند هستن و بهشون پارسی میگن که باز گفتم به جمع پارسایی نه اینکه از اسام فارس اینا رفتن اونجا، اینها آتشی که میپرستن آتش ایران شاهه و اون آتشی که بزرگ میدونن و پرستشون هست آتش ایران شاهه. خواستم همین رو بگم و همین دیگه. من سپاسگزارم از این هنگامی که به بنده دادیم. سپاسگزارم که مرسی گرامی. همیان ارجمندی که بیننده برنامه زرتشت هستن که از سوی جنبش رنسانس یا نوزایی ایرانی الان چند سال از تلویزیون پارس پخش میشه، عموماً به هر حال کسانی هستن که علاقمند به ایران هستن، خیلی ها خودشون رو زرتشتی میدونن یا اصلا زرتشتی زاده هستن. در آیین زرتشتی یکی از ویژگی هایی که بسیار پررنگه مسئله دهشمندی است. دهشمندی در ایران پیش از اسلام که حالا به هر حال تا اندازه ادامه پیدا کرده، در گاهنبارا خودشون نشون میده، در پدیده اشوداد یا همون وقف و این گونه مسائل خودشون نشون میده. آتشکده ها همشون بنیادهای خیریه بودن، کمک هایی میگرفتن و میدادن برای خدمات اجتماعی، برای کمک به گسترش کشاورزی، آبیاری و کلن خدماتی که میتونست در جامعه باعث و بانی ایجاد کار، ایجاد درآمد و آبادسازی باشه. برنامه زرتشت تو این چند سال که جنبش رنسانس ایرانی خدمتون ارائه کرده با پشتیبانی مستقیم 4-5 تن انجام شده. با توجه به اینکه چند سال این کار داره انجام میشه، این کار نه منصفانه است و نه ایرانی حتی زرتشتی است. مسئله دهشمندی شوربختانه در جامعه زرتشتی هم بسیار کم شده. شاید از میانگین جامعه مسلمان بالاتر باشه، ولی مثلا نسبت به همیانان بهایی زرتشتی‌ها تو این زمینه بسیار کمکاری میکنن و من زرتشتی بودن رو فقط آویزون کردن فروهر نمیدونم. یا داشتن یه عکس اش و زرتشت، شما باید در کار نشون بدید که این کاره هستید، ایرانی هستید. به عمل کار برایت، به سخندانی نیست. برای هزینه به سلام ایر تایم یا ساتلایت ماهواره تلویزیون پارس، ما هر ماه مبلغ قابل توجهی رو باید به تلویزیون پارس بدیم که خوشبختانه تو این چند سال هم از خدمات فنی و پخش تلویزیون پارس بهره بردیم. از این بابت از جناب مهندس شجرم بسیار سپاسگزاریم، ولی واقعا بار نمیتونه بر دوش 4-5 تن باشه و این صحیح نیست. از این رو همیهنانی که میخوان در عمل نشون بدن که علاقه مندم و میخوان کاری بکنن در جهت آبادسازی، اینم آبادسازی فرهنگیست، cultural development، تشریف ببرن به تارنمای انگلیسی ما. ما یه تارنمای فارسی داریم iranianrenaissance.com، ولی تارنمای انگلیسی ما شما میتونید اونجا دونیشن انجام بدید. مهر کنید بروید به تارنمای انگلیسیمون persianrenaissance.org، تارنمای انگلیسیمون persianrenaissance.org. اونجا تشریف ببرید، دکمه دونیشن داره، هم میتونید با کردیت کارت و یا اگه پیپل دارید با پیپل همراهی کنید تا برنامه بمونه و تا ما هم بدونیم که واقعا یه آماری داشته باشیم چقدر از هممیهنان علاقه‌مندن یه همچین کارهایی پی گرفته بشه. به هر حال ما کمکاری نکنیم، از سوی خودمون واعظ غیر متعز هم نبودیم و تو این چند سال تو این زمینه به هر حال هر چه دستمون برآمده کردیم، ولی کار عمومی‌تر و بزرگتری باید باشه. خیلی پیشاپیش از همراهیتون و توجهتون سپاسگزاری می‌کنم. کیومرثیان سپاس بسیار از اینکه همراه بودی و خیلی ممنون از دانشت بهره بردیم. بدرود تا هنگام دیگر. روز و شب خوش. بدرود.